در این جلسه قراره وارد تب انوتیت بشیم و تمام موارد دو بعدی مربوط به ترسیم پله رو آموزش بدم. سلام، من الهام کیانی هستم و با کانال یوتیوب الهام آرکن لایف همراه شما هستم. اگر تا به این لحظه کانال یوتیوب الهام آرکن لایف رو هنوز سابسکرایب نکردید، لطفا همین الان بزن رو دکمه سابسکرایب، نوتیفیکیشن تا اکتیو کن که به صورت روزانه مثل همیشه آموزش های کاربردی و جامع نرم افزار رویت رو داریم. در این جلسه قرار وارد تب انوتیت بشیم. موارد دو بعدی مربوط به ترسیم پله در رویت رو آموزش بدم. پس بدون معطلی وارد رویت بشیم و آموزش رو شروع کنیم. خب تو چند تا کنترل زی میزنم. بریم وارد لول 1 بشیم. کار دیگه ای که شما میتونید انجام بدید اینه که میتونید پله هاتون رو شماره گذاری کنید. اوکی میکنیم. وارد انوتیت میشیم و اینجا گزینه ای داریم در قسمت تگ به اسم تریت نامبر که در 4 تا جای مختلف در چپ و راست و در 2 تا قسمت داخلی میشه شماره گذاری کرد که این 2 تا که تقریبا به درد نمیخوره. ببینیم وقتی میذاریم بچه‌ها یه وقتای این مدلی شماره ها نمیافته و این جزء باگ های رویت 2024 که اعداد رو بعضی وقتا نشون نمیده. میبینیم عقب جلو میکنی نشون میده، یا اینکه دوباره باید کنترل زی بزنید که نشون بده. حالا یا کنترل زی بزنم یا میتونم اینجا بذارم و یا حتی اینجا و یا حتی در گوشه پایینی. و شما بعد از اینکه عددها رو گذاشتی یه اسکیپ بزنید، عددها رو انتخاب که بکنید، اینجا یه سری گزینه در قسمت پراپرتیز بهتون میده که شما میتونید تغییرات مد نظرتون رو در قسمت گرافیک بهش بدید. اینجا یه دونه تگ تایپ داره، ازتون میپرسه که این شماره ها رو، این تگ ها رو میخواین روی رایزر بذارید یا روی ترید، که روی ترید منطقی تره. بعد ازتون میپرسه که شما میخواین کل اعداد نوشته بشه یا اینکه اعداد فرد فقط مشخص باشه یا فقط اعداد زوج مشخص باشه و یا اینکه فقط عدد اول و آخر پله مشخص باشه، که باز هم میبینید این باگو داره که نشون نمیده. نشون داد که از همه بهتر به نظرم آله که تمام موارد رو نشون بده. و مورد بعدی رفرنسه که همون کاری که اول کردید و اینجا میتونین انجام بدین، چپ باشه راست باشه یا قسمت وسطی راست و یا قسمت وسطی چپ باشه. ببینین همون کاری که اول میتونستید انجام بدید. و مورد بعدی آفسته، یعنی از جایی که قرار داره اگه دوست دارید آفست داشته باشه یه آفست میلیمتری میتونید بهش بدید. مثلا بگید که بذارین یه آفست 5 میلیمتر بدم که نشون بده. میبینین 5 میلیمتر رفت پایین. دوباره یه کنترل زی میزنم. و یه دونم داریم اورینتیشن. اورینتیشن یعنی این که بیاد اعداد رو، تگ اعداد رو به صورت افقی یا عمودی نشون بده که این بستگی به ترسیم پلتون داره. اگه میخوایم به صورت هوریزونتال باشه که همینطوری که هست الان دارید مشاهده میکنید، و اگر خواستید ورتیکال بشه ورتیکال میذارید و به این صورت تغییر میکنه. و مورد آخر نامبر سایزه که شما میتونید سایز اعداد رو تغییر بدید. الان روی 1.1 میلیمتر میتونیم بذارین روی 2 که یه ذره بزرگ شه مشهود بشه.
یا میتونید بذارید کوچیکترش کنی، مثلا نیم بذارید. میبینید دست خودتونه دیگه، هر سایزی که مد نظر داشته باشید رو میتونید انتخاب کنید. من این ورتیکالم برگردونم روی هوریزونتال و این که جاستیفایش کدوم سمت باشه که هم میتونه روی فرانت باشه، هم میتونه روی سنتر باشه، روی وسط قرار بگیره و هم میتونه روی پشت قرار بگیره. بهترین حالتش به نظر من روی بکه و فکر کنم تمام موارد رو اشاره کردم. اینم از قسمت انوتیشن. مورد دیگه‌ای که من میخوام بهش اشاره کنم این مورد کاتلاینه. بریم وارد ادیت استیر بشیم، ادیت تایپ رو میزنیم و در قسمت گرافیکس کات مارک تایپ رو داریم که وقتی که بازش میکنیم تنظیمات مربوط به خودش رو داره. کاتلاین تایپ دو حالت داره، یا به صورت زیگزاگه یا به صورت سینگله یا به صورت دابله، که سینگل همینی بود که الان داشتیم. اگه دابل بذاریم اپلای کنیم اوکی کنیم و اینو فینیش کنیم، میبینید که دوتا میخوایم که فاصلش هم الان خیلی زیاده ولی مشکلی نداریم. پله رو انتخاب میکنیم، وارد ادیت استیر میشیم و بهتون آموزش میدم که چجوری اینو تغییر بدید. دوباره وارد ادیت تایپش میشیم، میریم قسمت گرافیکس و میزنیم روی کات مارک. اوکی. کات لاین دیستنس یعنی فاصله. ببینین وقتی که روی سینگل بود کات لاین اکستنشنش 0 بود. وقتی دابل شد یک فاصله 2 میلیمتری بین این دوتا کات مارک ها قرار داده شد که این خیلی زیاده. به نظر من 1 میلیمتر یا نیم میلیمتر حتی کافی باشه. یک کات لاین اکستنشن هست که میزان بیرون زدگی کات لاین از دو طرف پله هست که تا مثلا بعضی وقتا در بعضی از موارد میبینید تا 2 سانت 3 سانت بیرون میزنه. 2 سانت میذارم، اپلای میکنم، اوکی میکنم، میبندم و میبینید که همین که فاصله بین این دو خطمون لاین تایپمون نیم میلیمتر گذاشتیم و میزان کافی بود. 3 میلیمتر هم از دو طرف اومد بیرون که معمولاً ما نمیذاریم و اگرم خواستید بذارید به این صورت میذاریم. خب دوباره انتخابش میکنم، وارد ادیت استیر میشم، وارد گرافیک و از قسمت گرافیک وارد کات مارک میشم. شما میتونید زاویه برش کاتلاینتون رو هم عوض کنید که 25 درجه بهترین حالتشه. شما اگه خواستید میتونید این زاویه رو تغییر بدید. کات مارک سیمبل هم دو تا حالت داره، یکی زیگزاگ یکی کروه. اگه رو حالت کرو بذارید اپلای کنیم، اوکی کنیم، ببینید حالا ما کمتر استفاده میکنیم یا اصلا استفاده نمیکنیم تقریبا. به این صورت میشه که جذابیت بصری خاصی نداره. دوباره انتخابش میکنم، وارد ادیت استیر میشم، وارد ادیت میشم و از اینجا در قسمت گرافیک وارد کات مارک تایپ میشم و این رو روی زیگزاگ قرار میدم و این هم که سایز سیمبل همون زیگزاگمون یا کرومونه. اینو بذاریم روی زیگزاگ بذارم دوباره. اینم که میزان سایز زیگزاگمون یا همون کرومونه که میتونیم میزانش رو تغییر بدیم که الان روی میزان مناسبیه و به نظر من اوکی و لازم به تغییر نیست. اپلای میکنیم، اوکی میکنیم و فینیش. باشه از نظر من این دوتا بیرون زدگیاش هم برداریم خیلی مرتب تر میشه. این تو گرافیک و اینجا اکستنشنش رو میذاریم روی 0. اپلای، اوکی و فینیش رو میزنیم.
دوستان مورد آخری که میخوام اینجا بهش اشاره کنم محل برش پله هست که ما قبلا در موردش خیلی صحبت کردیم، در قسمت پراپرتیز قرار داره. در قسمت اکستند اینجا ما ویو رنج داریم که قبلا مبحث کاملش تدریس شده. اگر خواستید داخل کانال یوتیوب هست و برید با دقت ببینید اگر تا حالا ندیدین. و اگر ما بخوایم این خط برشمون جاش تغییر کنه، باید کات پلینمون جاش تغییر کنه و ما اگر بیایم کات پلینمون، البته این کار درستی نیست، اگر بیایم کات پلینمون رو روی 1.5 بذاریم، اپلای کنیم، میبینیم که خط برش بالاتر اومد که میدونید که خب این کار درستی نیست و کل تنظیمات نقشه به هم میخوره. پس کنسل میکنیم، برمیگردونیم به حالت اولیه‌اش. خب دوستان به پایان این جلسه از جلسات آموزشی نرم افزار روید رسیدیم. در این جلسه تمام موارد مربوط به تنظیمات و ترسیمات دو بعدی پله در روید رو بهتون آموزش دادم که پله رو شماره گذاری کنید و تنظیمات مربوط به شماره گذاری پله رو آموزش دادم و همچنین در مورد تنظیمات کاسلاین با هم دیگه صحبت کردیم. آموزش دادم بهتون که چجوری تنظیمش کنید، چجوری ترسیمش کنید، چجوری به صورت 2 لاینه ترسیم کنید یا 1 لاینه ترسیم کنید و چجوری میتونید ویو رنجش رو ترسیم کنید که ما قبلا با هم دیگه آموزش مربوط به ویو رنج رو کامل داشتیم. اگر خواستید میتونید بزنید تو کانال و مشاهده کنید. دوستان اگر در طول مشاهده این ویدیو به سوالی برخوردید حتما کامنت کنید، من پاسخگو هستم. این ویدیو براتون مفید بود، برای دوستان مهندستون شیر کنید و با لایکاتون به من انرژی بدید. مرسی که تا این لحظه همراه من بودید. خدا نگهدار.